Hey guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome back to lesson 8 of 504 absolutely essential words in English. سلام به همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه و به درس 8 از مجموعه درس‌های 504 واژه کاملا ضروری انگلیسی خوش اومدید. این درس رو دارید از مجموعه درس‌های Learn and Enjoy با من سحر دنبال می‌کنید و مطابق معمول قرار هست امروز 12 کلمه جدید و کاربردی رو یاد بگیریم. پس حتما با من همراه باشید و اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید که بعید میدونم، لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش هم بلافاصله فشار بدید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. So, let's get started. The first word of lesson 8 is exaggerate. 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 خب همونطور که میبینید stress is on the second syllable. استرسش روی بخش دوم روی ز هست. Exaggerate. و ممکنه این کلمه رو تو فارسی هم شنیده باشید. بعضیا به کار میبرن میگن اگزاجره میکنه. این همون کلمه است اگر به گوشتون خورده باشه. Means make something greater than it is or overstate. خب make something greater than it is یعنی چیزی رو بزرگتر از اون چیزی که هست نشون دادن، بزرگتر کردن از اون چیزی که واقعا هست، یا overstate. overstate به معنی مبالغه است. پس exaggerate یعنی مبالغه کردن یا اغراق کردن. Let's take a look at the examples. Example A. He wasn't trying to deceive you when he said that his was the best car in the world. He was just exaggerating. خب he wasn't trying to deceive رو قبلا داشتیم یعنی فریب دادن. میگه که اون سعی نمی‌کرد شما رو فریب بده، سعی نمی‌کرد تو رو فریب بده. When he said that وقتی که گفت his. خب میبینید اینجا بعد از his ما noun نداریم، پس این صفت ملکی نیست، این his ضمیر ملکی هست و اما به چی برمیگرده؟ was the best car. این his برمیگرده به کار، در واقع his به معنی his car هست اینجا. خب وقتی که گفت ماشینش بهترین ماشینه، he was just exaggerating، فقط داشت مبالغه میکرد. خب یک بار دیگه معنی درست و شسته رفته رو بگیم. او وقتی که گفت ماشینش بهترین ماشین دنیاست سعی نمی کرد شما را فریب دهد، فقط مبالغه می کرد، فقط اغراق می کرد. Example B. The bookkeeper exaggerated her importance to the company. خب bookkeeper یکی از مشاغل مربوط به رشته حسابداری هست. ما یه اکاونتنت داریم که میشه حسابدار، بوککیپر میشه دفتردار، بخشی از مراحل حسابداری هست. حالا دوستانی که حساب دارن میدونن. خب the bookkeeper یعنی دفتردار exaggerated her importance درباره اهمیت خودش مبالغه میکرد to the company برای شرکت، یعنی میگفت که من برای شرکت خیلی مهمم. خب حالا به این صورت معنی میکنیم دفتردار درباره اهمیت خود برای شرکت مبالغه میکرد. به اصطلاح خودمونی میگیم چی؟ غلو میکرد. Example C. When he said that O'Neill was 8 feet tall, he was undoubtedly exaggerating. خب when he said that O'Neill کیه؟ یک بازیکن معروف بسکتبال هست به اسم شکیل اونیل که خیلی قد بلند بود، حدود 2 متر، شاید بیشتر از 2 متر قدش بود. خب میگه که وقتی که او گفت که اونیل یا شکیل اونیل 8 feet tall 8 فوت قد داره، خب حالا فوت رو باید به متر تبدیل کنید ببینید چقدر میشه. وقتی که او گفت شکیل اونیل 8 فوت قدشه he was undoubtedly exaggerating بدون شک داشت مبالغه میکرد. Word number 2. amateur. خب میبینید صدای چه من خوندم اینجا amateur، اما ممکنه که تلفظ amateur هم بشنوید. amateur or amateur both pronunciations are accepted and correct. خب
کلمه براتون آشناست، آماتور که تو فارسی میگیم. آماتور یعنی چی؟ یعنی کسی که حرفه‌ای نیست، غیر حرفه‌ای. Person who does something for the pleasure. کسی که کاری رو فقط به عنوان تفریح انجام میده، حرفش نیست. مثلا اگه فوتبال بازی میکنه تفریحیه. Not for money or as a profession. نه برای پول و نه به عنوان یک حرفه. پس همون غیر حرفه‌ای میشه یا آماتور که به کار میبریم. Example A. The amateur cross-country runner wanted to be in the Olympics. Cross-country runner. Cross-country یعنی در طول کشور. مسابقات دویی هست که بهش میگن مسابقات دو صحرایی. خب cross-country runner یعنی دونده دو صحرایی. دونده غیر حرفه‌ای دو صحرایی، دونده آماتور دو غیر صحرایی wanted to be in the Olympics. میخواست که تو مسابقات المپیک باشه، میخواست تو مسابقات المپیک شرکت کنه. Example B. After his song, Don was told that he wasn't good enough to be anything but an amateur. خب فاعل جمله‌مون دان هست و همه این اتفاق برای دان افتاده. میگه بعد از آواز after his song، بعد از آوازش به دان گفته شد. دان was told. در واقع اینجا دان فاعل مجازی است، یعنی یک شخص دیگه یا بقیه افراد به دان گفتند. was told جمله مجهول هست. پس بعد از آوازش به دان گفته شد که او به اندازه کافی خوب نیست که بتونه چیزی بیش از یک آماتور باشه، یعنی نمیتونه حرفه‌ای باشه. خب حالا جمله رو یه ذره نظم بدیم و مرتب معنیش کنیم. بعد از آواز به دان گفته شد که او چیزی جز یک آماتور نیست. Example C. Professional golfers resent amateurs who think they are as good as the people who play for money. خب professional golfers یعنی گلف بازان حرفه‌ای resent amateurs، از غیر حرفه‌ای ها، از آماتورها دوری میکنن. کدوم آماتورها؟ who think they are as good as the people who play for money. از آماتورهایی که فکر میکنن به اندازه افرادی که برای پول بازی میکنن خوب هستند. خب پس معنی شد گلف بازان حرفه‌ای از آماتورهایی که فکر میکنن به خوبی افرادی که برای پول بازی میکنن هستند بیزارند یا دوری میکنن. The third word is mediocre. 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 The stress is on the third syllable, on O, mediocre. Means neither good nor bad. Neither good nor bad. Or average. Average. Ordinary. Ordinary. خب mediocre neither good nor bad، نه خوب نه بد. چیزی که نه خوبه نه بده چیه؟ average، متوسط. ordinary، معمولیه. پس mediocre یعنی معمولی. Example A. After reading my composition, Mrs. Evans remarked that it was mediocre and that I could do better. خب اینجا فاعل جمله Mrs. Evans هست. خانم ایوانز یا خانم ایوانز بعد از خواندن انشای من، my composition، composition به معنی انشا، بعد از خواندن انشای من گفت که انشایم متوسطه یا معمولیه، that it was mediocre and that I could do better، و این که من میتونم انشای بهتری بنویسم، میتونم بهتر انجام بدم، یعنی میتونم انشای بهتری بنویسم. پس یک بار دیگه میگم خانم ایوانز بعد از خواندن انشای من گفت که انشایم معمولی است و من میتوانم انشای بهتری بنویسم. Example B. Howard was a mediocre scientist who never made any unique discoveries. خب هاوارد was a mediocre scientist، یک دانشمند معمولی بود. who never made any unique discoveries، که هرگز کشف منحصر به فردی نکرده بود. پس هاوارد دانشمندی معمولی بود که هرگز کشف منحصر به فردی نکرده بود. And the third example.
The movie wasn't a great one, it was only mediocre. یعنی فیلم بسیار برجسته‌ای نبود، فیلم خیلی خاصی نبود، فقط یک فیلم معمولی بود. خب بریم با هم سراغ کلمه 4. Word number 4. Variety. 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 The stress is on R. Variety. دقت کنید VA داریم اما داریم به شکل شوا میخونیم. Variety. Means lack of sameness. Sameness از کلمه same میاد یعنی یک جور بودن. Lack of sameness یعنی فاقد یک جور بودن یا یک نواختی. پس یعنی چی؟ یعنی متنوع است، یه جور نیست. A number of different things. تعدادی از چیزهای مختلف. پس معنی variety یعنی تنوع. و این کلمه یک صفت هم داره various. various یعنی متنوع. variety تنوع. Example A. El Dorado restaurant serves a wide variety of foods. رستوران الدورادو انواع مختلف غذاها رو سرو میکنه یا غذاهای مختلفی رو سرو میکنه یا میتونیم باز بگیم غذاهای متنوعی رو سرو میکنه، حالا مختلف یا متنوع. Example B. The show featured a variety of entertainment. خب شو به معنی نمایش، entertainment سرگرمی. نمایش انواع سرگرمی ها رو نشون میداد. The show featured در واقع یعنی نشون میدن. دیدین توی بعضی از کلیپ های موسیقی آوازها میگن فیت، اون فیت مخفف فیچر یعنی اون شخص هم توش اجرا داره. پس اینجا میگیم نمایش انواع سرگرمی ها رو نشون میداد یا در خود داشت. Example C. He faced unforeseen problems for a variety of reasons. خب unforeseen رو که قبلا داشتیم در درس گذشته. faced هم که گفتم بهتون به معنی مواجه شدن. کلمه face به عنوان فعل مواجه شدن، روبرو شدن. یعنی اون مواجه شد با مشکلات پیش بینی نشده ای for a variety of reasons به دلایل گوناگون. پس به این صورت میگیم که او به دلایل گوناگون با مشکلات پیش بینی نشده یا غیر منتظره ای روبرو شد یا مواجه شد. Word number 5 is valid. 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 The stress is on the first syllable, means supported by facts or authority. یعنی چیزی که واقعیت یا در واقع قدرتی اون رو ازش پشتیبانی میکنه، تاییدش میکنه. یا sound یا true. sound اینجا به معنی صدا نیست. sound یعنی موثق و چیزی که valid هست یعنی معتبره، موثقه، دارای ارزش و اعتبار هست. Example A. The witness neglected to give valid answers to the judge's questions. خب witness به معنی شاهد هست. میگه که شاهد از دادن to give از دادن پاسخهای موثق valid answers to the judge's questions به سوالات قاضی غفلت کرد یا ندیده گرفت. پس شاهد از دادن پاسخهای موثق به پرسش‌های قاضی غفلت کرد. Example B. Rita had valid reasons for denouncing her father's way of life. خب ریتا اسم دختری هست. میگه ریتا برای سرزنش کردن یا برای محکوم کردن شیوه زندگی پدرش her father's way of life شیوه زندگی پدرش دلایل موثقی داشت، دلایل معتبری داشت. Example C. When Dave presented valid working papers, the foreman consented to hiring him immediately. خب کلمه consent رو داشتیم قبلا که به معنی رضایت دادن بود یا موافقت کردن. کلمه foreman رو میبینید. foreman این for ای داره ها. for یعنی پیش، جلو. مثلا forehead میشه پیشانی یا forearm میشه جلوی
در واقع میشه ساعد که همون جلوی بازوه دیگه. حالا اینجا داریم فورمن، فوری که ای داره، البته یک کلمه است. فورمن به معنی شخصی که پیش از بقیه است، یعنی رئیس. خب میگه که when Dave presented valid working papers، زمانی که دیو برگه های کاری معتبری رو ارائه داد، که حالا برگه کاری معتبر یعنی چی؟ یعنی جواز کار یا پروانه کاری معتبری رو ارائه داد. The foreman consented to hiring him immediately. رئیس با استخدام او به سرعت موافقت کرد. Immediately, right away, فوراً به سرعت. یک بار دیگه میگم. When Dave، زمانی که دیو پروانه کار معتبری ارائه کرد، رئیس با استخدام فوری او موافقت کرد. Word number 6. Survive. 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 The stress is on V or on V sound, second syllable. Survive. Means live longer than، یعنی بیشتر زنده ماندن. Or remain alive after، پس از یه چیزی زنده ماندن. پس survive در واقع بیشتر زنده ماندن یا جان به در بردن از چیزی هست. مثلا توی ممکنه یک تصادفی میگیم they survived the accident، اونا جون به در بردن، سالم موندن، بعد از این اتفاق زنده موندن. Now let's look at the examples. Example A. It was uncertain whether we would survive the torrent of rain. خب it was uncertain میتونیم به شکل عبارت معنیش کنیم، یعنی معلوم نبود، مطمئن نبود این داستانی ماجرا. It was uncertain، معلوم نبود که آیا ما از باران سیلاسا جان به در ببریم. torrent رو هم که قبلا داشتیم، torrent of rain، باران سیلاسا. Example B. Some people believe that only the strongest should survive. بعضی از مردم بر این باورن، believe معتقدن، بر این باورن که فقط قوی ترین ها باید زنده بمونن. خب خیلی تصور قشنگی نیست. Example C. The space capsule was built to survive a long journey in space. قبلا هم داشتیم space capsule رو. گفتم بهتر که سفینه فضایی معنیش کنیم. سفینه فضایی طوری ساخته شده بود to survive که از سفر طولانی در فضا جان به در ببره، یا سالم بمونه یا باقی بمونه. یک بار دیگه میگم، سفینه فضایی طوری ساخته شده بود که پس از سفر طولانی فضایی یا سفر فضایی طولانی باقی بماند، سالم بماند. این هم از کلمه ششم. همچنان با من همراه باشید تا کلمه هفتم رو ببینیم. Word number 7. Weird. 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 این رو weird هم ممکنه بشنوید و weird که بریتیش میشه و آر توش تلفظ نمیشه. ولی خب تلفظ امریکن بر اساس دیکشنری لانگمن weird هست. Means mysterious. Mysterious. Mysterious یعنی اسرارآمیز. Unearthly. earth به معنی زمین هست، یعنی چیزی که زمینی نیست. یعنی چی؟ یعنی همون عجیب و غیر عادی هست. unearthly. پس weird رو میتونیم عجیب، شگفت‌انگیز یا غیر طبیعی معنی کنیم. She looked weird with that horrible makeup on her face. خب horrible یعنی وحشتناک. She looked weird یعنی اون عجیب به نظر می رسید. With that horrible makeup، با اون آرایش وحشتناک on her face، روی صورتش. یک بار دیگه جمله رو مرتب کنیم. او با آن آرایش وحشتناک روی صورتش عجیب به نظر می رسید. Example B. Alan felt that weird things were starting to happen when he entered the haunted house. خب کلمه haunted رو داریم. دوستانی که اهل فیلم دیدن هستن ممکنه که تو فیلم‌های مختلف دیده باشید، میگن the house is haunted or he is haunted, she is haunted. haunted یعنی تسخیر شده، یعنی جن زده. haunted house میشه خونه جن زده، خونه‌ای که توسط ارواح و اشباح تسخیر شده. خب میگه که آلن وقتی که
آلن احساس کرد که چیزهای عجیبی شروع به رخ دادن کردن، شروع به اتفاق افتادن کردن. Alan felt that. آلن احساس کرد the weird things were starting to happen. چیزای عجیب غریب، اتفاقات عجیبی در حال رخ دادن هست. When he entered the haunted house. وقتی وارد خانه تسخیر شده شد، وقتی وارد خانه جن زده شد. خب پس یک بار دیگه بگیم. بهتره که اینجا این وقتی رو اول جمله معنی کنیم. وقتی آلن وارد خانه جن زده شد، احساس کرد اتفاقات عجیبی در حال رخ دادن است. Example C. Becky had a weird feeling after swallowing the pills. خب بکی اسم هست. میگه بکی احساس عجیبی داشت after swallowing the pill. پس از بلعیدن، swallow یعنی بلعیدن، قورت دادن، پیل به معنی قرص هست. بکی پس از بلعیدن قرص احساس عجیبی داشت. Word number 8. Prominent. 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 The stress is on the first syllable. Means well known or important. Well known یعنی به خوبی شناخته شده یا famous. Important یعنی مهم. پس prominent رو میتونیم برجسته، چشمگیر، مهم معنی کنیم. Example A. My client is a prominent business person. My client گفتیم هم معنی مشتری میده هم معنی موکل میده. حالا بستگی داره که این رو چه کسی داره میگه جمله رو. میگه مشتری من تاجر مشهوریه، بیزنسمن مشهوریه یا بیزنسمن یا تاجر برجسته‌ایه. Example B. Napoleon is a prominent figure in the history of France. خب figure اینجا به معنی شخصیت هست، character, person. ناپولئون همون ناپلئون هست. ناپلئون در تاریخ فرانسه، history به معنی تاریخ، ناپلئون در تاریخ فرانسه شخصیت برجسته است. And the third example. Her violet eyes were the prominent feature of the model's face. خب این her برمیگرده به model's face. میگه که her violet eyes were the prominent feature. ویژگی برجسته صورت ماکت، مدل به معنی ماکت هست. ویژگی برجسته صورت ماکت چشمان بنفش او بود. یه ماکت از یه خانم بوده که چشای بنفشی داشته. خب بریم سراغ کلمه نهم. Security. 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 The stress is on C or K sound. Security means freedom from danger, care or fear. یعنی رها از خطر و مراقبت و ترس و هر چیزی. Security به معنی امنیت هست. The next meaning is feeling or condition of being safe. احساس یا شرایط امنیت کردن، شرایط در امان بودن که همون امنیت هست. بدون خطر، عاری از خطر. Example A. Our janitor likes the security of having all doors locked at night. Janitor به معنی دربان یا سرایدار هست. میگه سرایدار ما امنیت ناشی از قفل بودن همه درها در شب رو دوست داره. Security of having all doors locked. تمام بسته بودن تمام قفل ها. Example B. When the president travels, strict security measures are taken. Strict security measures are taken. خب measure معنی های مختلفی داره. در اینجا measure به معنی اقدامات هست. measure معنی در واقع اندازه گیری هم میده، اما security measures یکی از معنی های مهم measure اقدامات هست. خب معنی جمله چی است؟ When the president travels. زمانی که رئیس جمهور سفر میکند. strict یعنی شدید، اینجا جدی، منظور شدید و سختگیرانه است. strict security measures are taken. اقدامات
شدید امنیتی اتخاذ می شود. زمانی که رئیس جمهور سفر می کند اقدامات شدید امنیتی اتخاذ می شود. و مثال C برای کلمه نهم. Pablo wanted to preserve the security of his lifestyle. خب میگه پابلو میخواست حفظ کنه. preserve داشتیم قبلا، حفظ کردن. پابلو میخواست حفظ کنه the security، امنیت lifestyle. lifestyle به معنی شیوه زندگی هست. پابلو میخواست امنیت شیوه زندگیش را حفظ کنه. خب خسته که نشدید، هنوز 3 تا کلمه دیگه باقی است که بریم با هم اونها رو هم مرور کنیم. Word number 10. Bulky. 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 The stress is on B sound. خب bulky رو داشتیم در درس گذشته، در مثال یکی از کلمات bulky رو با هم خوند. در definition، در توضیح کلمه داشتیم bulky. خب معنی bulky چی بود؟ Taking up much space or large. Take up space یعنی جا گرفتن، چیزی که جای زیادی میگیره، یا اینکه large بزرگ. پس bulky به معنی جاگیر، حجیم، یا به قول خودمون گنده است. Example A. Charles and Morty removed the bulky package from the car. Charlie and Morty. خب چارلی و مورتی بسته حجیم رو از داخل اتومبیل برداشتند، یا بسته حجیم رو، بسته جاگیر رو از داخل اتومبیل برداشتند. Example B. The massive desk was quite bulky and impossible to carry. خب massive هم داشتیم به معنی بزرگ بود. Very big, very large. The massive desk یعنی میز بزرگ was quite bulky. quite رو اینجا میتونیم خیلی معنی کنیم. almost bulky. خیلی حجیم بود و impossible to carry و حملش غیر ممکن بود. جابجا کردنش غیر ممکن بود. خب پس میتونیم اینجوری بگیم میز بزرگ بسیار حجیم و حمل آن غیر ممکن بود. impossible یعنی غیر ممکن. Example C. His client wanted an item that wasn't so bulky. Olsen told us. خب این بخش Olsen told us ما اول معنی میکنیم. یعنی Olsen یه شخصی هست. Olsen به ما گفت His client wanted an item that wasn't so bulky. مشتریش چیزی میخواد که خیلی بزرگ نباشه. Word number 11. Reluctant. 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 The stress is on the second syllable. It's on le sound. Reluctant means unwilling. اینجا will به معنی خواستنه. Unwilling یعنی نمیخواد، یعنی مایل نیست. Reluctant رو ما میتونیم به شکل بیمیل یا از روی بیمیلی معنی کنیم. بیمیل یا از روی بیمیلی. Example A. It was easy to see that Herman was reluctant to go out and find a job. It was easy to see یعنی به راحتی میشد دید، به راحتی میشد فهمید that Herman که هرمن برای بیرون رفتن و پیدا کردن شغل بیمیل بود، یعنی میلی به بیرون رفتن و پیدا کردن شغل نداشت. Example B. The patient was reluctant to tell the nurse the whole gloomy truth. Patient اگر این کلمه صفت باشه، adjective باشه، به معنی صبور هست. اما اینجا وقتی با the داریم به کار میبریم قطعا اسم هست. The patient به معنی بیمار، بیمار و نرس، بیمار و پرستار رو داریم میگیم. The patient was reluctant یعنی بیمار تمایلی نداشت to tell the nurse که به پرستار بگه the whole gloomy truth تمام حقیقت غم انگیز رو. بیمار تمایلی نداشت که تمام حقیقت یا واقعیت غم انگیز رو به پرستار بگه. Example C. I was reluctant to give up the security of family life. خب I was reluctant یعنی من مایل نبودم to give up که از دست بدم، که رها کنم امنیت خانوادگی رو.
من مایل نبودم امنیت زندگی خانوادگی رو از دست بدهم یا رها کنم. And the last word is obvious. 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 خب استرس رو سیلاب اول هست. obvious. او رو داریم با صدای آ تلفظ میکنیم. obvious. باز هم تکرار میکنم. o-u-s در پایان کلمه نشان دهنده صفت بودن کلمه هست و اس میخونیم. obvious means easily seen or understood. یعنی چیزی که به راحتی دیده میشه و فهمیده میشه. clear to the eye or mind. چیزی که برای چشم یا برای ذهن واضحه، کلیره. not to be doubted. چیزی که در مورد شکی نیست. یا plain، صاف و واضح. پس در کل معنی obvious به معنی واضح، آشکار، بدیهی. Example A. It was obvious that the lumberjack was tired after his day's work. It was obvious that the lumberjack was tired after his day's work. خب lumberjack به چوب بر میگن. چوب بر یعنی بدیهی بود. It was obvious. بدیهی بود که چوب بر پس از کار روزانش خسته باشد. It was obvious that the lumberjack was tired after. بدیهی بود که چوب بر پس از کار روزانش خسته باشد. دیگه اینجا نمیگیم خسته بود ها، میگیم خسته باشد. Example B. The fact that Darcy was a popular boy was obvious to all. خب fact اینجا یعنی این واقعیت، این حقیقت. این حقیقت که دارسی پسر محبوبی بود، popular boy, was obvious to all. برای همه آشکار بود. And the last example. The detective missed the clue because it was too obvious. خب clue به معنی سرنخ هست. The detective missed the clue یعنی بازپرس، کاراگاه، detective، کاراگاه سرنخ رو ندید، سرنخ رو از دست داد یا حالا ندید، بهش توجه نکرد. چرا؟ Because it was too obvious. چون بیش از حد واضح و آشکار بود. دیدیم وقتی یه چیزی خیلی جلو چشم نمیبینیمش، منظور این جمله همونه. پس اینطوری باید بگیم که سرنخ آنقدر واضح بود که کاراگاه به اون توجه نکرده، کاراگاه اون رو ندید. خب 12 کلمه دیگر رو هم با هم خوندیم، مثالهاش رو دیدیم و میرسیم به بخش words in use of lesson 8. The title of today's reading is The Guitar. It is impossible to exaggerate the popularity of the guitar. 1 out of every 4 amateur musicians in the United States plays the guitar. Even a mediocre player can produce a variety of music with this unique instrument. Trying to find valid reasons for the guitar's ability to survive through the years isn't hard. One weird theory by a prominent musician states that guitarists find security hiding behind the bulky instrument. But most people are reluctant to accept this idea because there are more obvious reasons for playing a guitar. It can be carried anywhere, it is inexpensive to buy, and only a few lessons are required to learn to play it well. Can you play the guitar? خب این هم دلایل این که بعضی مردم فکر میکنن چرا انقدر گیتار ساز پاپولار و محبوبی هست. درس امروز هم به پایان رسید و طبق روال عادی برنامه در پایان درس 12 تا جمله داریم که اونها رو باید با استفاده از کلمات این درس کامل کنید. پاسخ تمرین ها رو حتما در ابتدای درس آینده چک کنید.
خب به پایان درس 8 از مجموعه 504 واژه کاملا ضروری انگلیسی رسیدیم. بچه‌ها یه حساب کتابی بکنید، کلی کلمه یاد گرفتیم ما. شوخی در 8 جلسه دایره لغاتتون وسیع شده و اگر تمرین کرده باشین میتونید الان از خیلی از این کلمه‌ها در صحبت‌ها، نوشتنتون و مکالمات روزمره‌تون استفاده کنید. اگر هنوز ما رو در شبکه‌های اجتماعی دنبال نکردید، لطفاً همه این شبکه‌ها رو فالو کنید و با کامنت ها، نظرات، پیشنهادات و لایک های خودتون به ما انرژی بدید تا بتونیم با سرعت بیشتری برای شما فیلم های بهتری تهیه و ارائه کنیم. Till next session, take good care of you and goodbye. Finished. من ناهار نیاوردم. من خود ماهی